اینا سافته بدن این ثابت زد ها. چی نفس آدم برمیاد؟ آدم دعواش کردی؟ سویشرت بهاره 395 مافر زنونه 395 سویشرت زنونه 395 سویشرت هر رایمندی میخواید موجوده هدفون هنسفری کابل شارژایی شلواره کتان امام استار پوشه بده که من خسته ترینم ولی شده بودم که وقتی تو رو دیدم من پسندیدم اینا همشون یکانی آره ببین دمدم نمیدونم 80 من میخوام در آب خرجی بودم نظر ریختم مثلا باید یه سمنو میدم
بابا جون دارم چطوری؟ نمیشه واقعا قیمت یهو میاد تو ذهنت انا رو 200 80 تومن تیشرت ببر. اینو ماشینیه که رنگ شدن ولی الان اینا جنسشون خوبه. الان اینا ببر دو تا از کرونا دیگه